فکر میکنه در خدمت شما عزیزان هستیم. صبحتون بخیر. بله چه چهچهی میزنن این بلبلای خوش‌الهام. آقا سنگین باش. بشین برتر. شیشه رو بده بالا. بالاست که؟ خب بده پایین. امروز هم دیر میرسیم. امروز هم؟ نکنه تو میری مدرسه خبر میدی ما دیر میرسیم؟ منظورم اینه که به مسابقه صبحگاه نمیرسیم. همچین میگه مسابقه انگار دونده دوی ماراتونه. پدر مادرتون خیلی خوب پول میدن شما هم طلبکاری. تقصیر من نیست که. مگه نمیبینین بلبلا رو؟ نمیشه که همینجوری واسیم اینا رو نگاه کنیم که. تو رو سننه اصلا ما رو سننه. اینو دعوا میکنن میزنن به هم دیگه خسته میشن ول میکنن میرن. شیطونه میگه من برم. آقا یکم میرید جلوتر لطفا. اینو شیطونه گفت؟ دیگه شیشه چرا پایینه؟ شما خودت الان گفتی شیشه بده پایین. خب بده بالا. چرا مسکلی چند؟ چیه خور میزنی؟ رو تو کامون بر بینم. قوری نزدم اصلا من که بیا برو دیگه. رضایی رضایی کجا داری میری؟ رضایی با تو چرا میگم مراقب نمیری؟ چون خلاف اومدی نمیره عقب. 1 سانت هم نمیره عقب. من خلاف اومدم میخوام راهمو ادامه بدم. تو که درست اومدی وایسا من ردشم بدم. وای نمیستم چیکار کنی؟ برو عقب. نمیرم. یه جو ببینم. خلاف اومدی. چه کار میخوای بکنی؟ میگم برو عقب. نمیرم عقب. خلاف اومدی چون نمیخورم. سلام. خب با یه صبح دیگه در خدمتتون هستیم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. رضایی کار خودته. بپر یه دست بهش بکن. میچشم بچه ها بریم.